وقتتون بخیر. امروز 17 دسامبر 27 آذر ما در خدمتتون هستم. سه شنبه وسط هفته بریم ببینیم که سه شنبه چهارشنبه دیگه میشه وسط هفته، بریم ببینیم که اخبار فارکس چه چیزایی هست، کلیاتش رو ببینیم، یه جنبندی داشته باشیم نسبت بهش، ببینیم چه تاثیری میتونه توی حالا مارکت داشته باشه. اخبار مهم امروز که قرمز باشن، ساعت 5 ما روی دلار کانادا کورس سی پی آی و سی پی آی داریم که پیش بینیش اینجا پیش بینیش 0.1 قبلی 14 بوده. خب کاهش پیش بینی برای تورم نشون میده که احتمالاً بانک مرکزی کانادا سیاست‌های انقراضیشو داره کمتر میکنه و این حالا ممکنه ادامه دارتر باشه که میشه باعث تضعیف دلار کانادا باشه. یعنی مثلا اون جفت ارز یو اس دی کد ممکنه امروز نزولی باشه به خاطر کدی که امروز نزولیه. و سی پی آی سالانه هم داریم که اینجا سالانه است که قبلیش 0.2 بوده و ثابت هم مونده که تثبیت این عدد میتونه به ما این معنا رو بده، این مفهوم رو بده که تورم خنثی باقی میمونه و هیچ تغییری نمیکنه. بعدش میریم سراغ شاخص خرده فروشی آمریکا ساعت 18:30 که پیش بینیش 0.1 بوده، قبلیش هم 0.1. این تغییر نکردن توی این شاخص میتونه این دید رو بهمون بده که ما یه رشد متوسط رو به پایینی را روی مصرف توی آمریکا داریم. در صورت اینکه پیش بینی اتفاق نیفته ما میتونیم تقویت یا تضعیف دلار رو ببینیم که بستگی داره که حالا اکچوالش چی میشه. شاخص تولید صنعتی آمریکا هم داریم ساعت 17:45 که پیش بینی 0.1 بوده، قبلی منفی 29 بوده که حالا 0.2 بوده. اگه بخوایم اونجوری در نظر بگیریم این بازگشتش به اون رشد مثبت میتونه به ما نشون بده که دلار آمریکا واسه اقتصادش مثبته. در صورت اینکه حالا اتفاق بیفته ما دلار سعودی خواهیم دید و حراج اوراق 20 ساله آمریکا رو میتونیم ببینیم که این رویداد معمولا توی اوراق آمریکا و جهت دلار تاثیر گذاره که افزایش اون بازده اوراق دلار سعودی و طلا رو یا حالا نفت یکم تحت فشار قرار میده. یه سری اخبار هم واسه یورو داریم که حالا نمیپردازم بهش چون اخبار کانادا دلار آمریکا مهمتره. شاخص انتظارات مصرف کنندگان آمریکا رو هم داریم که انتظار رشد در شاخص 16 قبلی هم که 14 بوده اکچوال قبلیش و خب این نشان از اعتماد بالا مصرف کنندگان داره که عاملش هم تاثیرش روی دلار، ضررش هم روی طلا. پس ما تا الان دلار رو مثبت دیدیم، طلا رو منفی. تحلیل کلی هم که بخوام داشته باشم جنبندی کلیش اینه که اخبار مثبت ما روی خرده فروشی داشتیم، روی تولید صنعتی آمریکا داشتیم که تقویت دلار رو داریم، از طرف دیگه بازده اوراق 20 ساله آمریکا رو داریم که باز تقویت دلاره و حالا اگه اکچوالشون مثل پیش بینی باشه، در صورت که حالا اعداد ضعیف‌تر از اون پیش بینی باشن خب دلار ضعیف‌تر میشه. رشد شاخص‌های اقتصاد آمریکا هم و تقویت دلار که همیشه به معنای فشار نزول و نزول روی طلا بوده که الان هم اتفاق ممکنه بیفته امروز و طلا ممکنه امروز نزولی بشه به شرط اتفاق افتادن. یورو رو من بخوام کوتاه حالا یه نگاهی بندازم، اخبارش جوریه که انگار حالا فشار نزول روی یورو میتونه بیشتر باشه و اخبار تورمی آمریکا هم که اشاره کردم. این شد خلاصه از اخبار فارکس. بریم طلا رو یه نگاهی بندازیم ببینیم جهت طلا میتونه چجوری باشه، چه حرکتی میتونیم روی طلا ببینیم. اتفاقی که از دیروز روی طلا افتاده تغییر آنچنانی توی هفتگی ما نداریم، کندل همون جوریه. من گفتم بالای امکان بخواد ببنده ما لول بالاتر میبینیم، فعلا همون جایی که بوده تقریبا داره بازی میکنه و تغییر آنچنانی نداشته. ADX هم حجم نداره، اما تو این حجم نداشتنش ببینید من اشتباها، حالا این چیزی که واسه من جا افتاد اینو یه اشاره داشته باشم، اشتباها من اسم حجم میارم، منظور قدرت رونده که من اشتباها حالا حجم میگم، پس بهتر از الان اصلاحش کنم. ADX هم قدرت یا به ما نشون نمیده یا داره حالا قدرتش رو به پایین میره. از طرف دیگه DI های ADX هم من دوست دارم روشن کنم که دیدی هم بهمون بده. DI های ADX هم داره بهمون فشار کمتری نشون میده، حالا تو جهت روند سودی، رونده که سودی تر نشونه ولی فشار کمتره. روی طلا هم از ایچموکو هم داریم همین رو میبینیم، ثبات روند رو داریم
ولی خب فاصله زیاد شده. من اینجا این فاصله رو مثلا بهتون نشون میدم. این فاصله خب قاعدتا زیاده. ما یه برگشت یا اصلاح زمانی یا داریم که من تحلیل قبلا بهش اشاره کردم دیگه، نمیخوام هر بار بگم. این تحلیل قبل رو ببینید، من هفتگی کامل توضیح دادم دیگه. روزانه هم به همین صورته، یعنی ما داخل ابریم، نوسان داریم، حجم قدرت روندی نداریم توی ADX، قدرت روندی ها نداریم. فعلا اینجاها یکم نزولی شده بودیم، اومدیم دوباره کراس سودی انجام دادیم توی حالا DI های ADX و فاصله خیلی کمه، رو به پایین هم دارن میرن، پس ما جهتش هم منفیه و سودی هستیم، ولی خب اصلا قدرت آنچنانی نداریم. این هم خب یه موردشه، یه گپی بین خطوط 60-93 افتاده، اپ 0 درجه هست. چینش و گارد خطوطمون نمیشه گفت سعودی، بیشتر حالا حالت رنجی داره. شیبش هم که صافه، اسپن بی صافه، اسپن آ صافه. یه گپی که اینجا افتاده رو اشاره کردم. نسبت کندلا هم که خب روندی نداریم، رنج. احتمالا امروز ما نزولی تر باشیم و اگه حالا نزولی باشیم تو تایم های پایین تر میتونیم با شکست اینجا یه پوزیشنی باز کنیم، یا حتی زودتر هم میتونیم اقدام به باز کردن پوزیشن بکنیم. توی 4 ساعته دیروز که تحلیل داشتم میگرفتم ما اینجا بودیم. از دیروز اومدیم ابر رو توی 4 ساعته هم شکستیم، یه جور پولبک تور هم زدیم. فلت اسپن بی رو ما اینجا داریم میبینیم، انتظار پولبک رو من دارم به فلت اسپن بی. در غیر این صورت میتونیم یه دفعه شارپ هم حرکت کنیم که بعید میدونم بخوایم شارپی حرکتی ها انجام بدیم. ابر هنوز سویچ انجام نداده، خطرش از 393 هم هنوز سویچ انجام ندادن. کی جنسن جا مونده، تنکانسن کندلا رو داره همراهی میکنه، ولی خب اونم تقریبا جا مونده. یه جور شکار شکارچی اتفاق افتاده که حرف منو یه جور تایید دوباره میکنه که ما بیایم اینجا یه پولبک رو بزنیم. اینجا لول مهممون هست، اسپن بیمون که فلت، 63 مون هم که فلت، 93 مون هم که فلت. از قبلم اینجا کلا فلت رو داشتیم. من آپدیت بخوام بکنم مثلا این خطو کوچیک‌ترش بخوام مثلا بکنم ناحیه‌ای، ببینیم مثلا میشه تغییری داد. اینو مثلا تا اینجا بیارم و مثلا اینجاها باشه تقریبا. فعلا حالا مثلا اینجا در نظرش میگیرم، اینجا هم که میدنانش میفته که انتظار تقریبا مثبتی میتونم روش داشته باشم. قدرت روند ما توی ADX داریم میبینیم، داره رو به بالا حرکت میکنه. یکم رو به بالایش جوریه که اونقدر فشار نداریم. از طرف دیگه DI ها هم سبز رو به پایینه ولی قرمز هم رو به پایینه، یه فاصله دارن، حداقل قدرت روند رو دارن نشون میدن، جهت روند رو دارن نشون میدن. اگه این بالاتر بود، یعنی رو به بالا شیب داشت که بهتر بود، حالا رو به بالا نیست ولی تقریبا اون انتظاری که ما داریم و نسبتا بهمون میده. 2 ساعته اینجا ما یه روند نزولی داشتیم، اینجا میشده تحلیل زمانی ایچیموکو اینا بهمون بگه که ما فلت شدیم و یه حالت رنجی مثلا گرفتیم توی کندلا. من پاکش میکنم تا برسیم بعدیش. من دیروز گفتم میتونیم سعودی باشیم، یه همین سعودی بود که روی طلا داشتیم. خب میگم اخبار بلند مدت روی طلا یکم نزولی تره، فشار نزول هم میذاره. اخبار سیاسی اقتصادی، اخبار کوتاه مدت فارکسی که خب تاثیر بیشتری الان میتونه روی کوتاه مدت 5 دقیقه یا 15 دقیقه داشته باشه، بلند مدت رو من خودم مثلا انتظاری ندارم. دید کلی هم که داره بهمون میده مثل سابقه، با شکست اینجا ما میتونیم اقدام به باز کردن پوزیشن بکنیم. هنوز کراسی بین 60-93 اتفاق نیفتاده، فرصتشون تا همین خط زرده هست. اسپن آ شیب داره، اسپن بی شیب نداره، دهانش بزرگ شده، ثبات روند داریم. از طرف دیگه قدرت روند اینجا داریم میبینیم که ملایم شده. اگه رو به بالا شیب برداره خب مثبته، میتونم رو به پایین شیب برداره که قدرت روند رو بهمون نشون نمیده. کندلای سبز تو این روند جون ندارن. از طرف دیگه ما روندمون نزولیه توی دی آی ها و یه فاصله هم اینجا افتاده که فاصله به مرور کمتر شده، فشار رو کمتر داره بهمون نشون میده. سریع برم خطوط پیوت پوینت هم آپدیت کنم واسهتون که ببینیم یه دیدی نسبت بهش بگیریم. و خطوط S1 S2 و S3 مون من سریع برم اینجا خطوطم خاموش کنم که از شلوغی چارت گرفته بشه. برگردیم 1 ساعته.
توی 1 ساعت دیروز اینجا بودیم که من گفتم شکار چه اتفاق افتاده، انتظار سودش داشتم، همین اتفاق هم افتاد، رو به بالا حرکتی رو داشتیم، اخبارم مثبت بود روی طلا، خب انتظارات ما رو اجرایی میکرد. تا فلت کیجنسن اومدیم، تقریبا کیجنسن خودش رسونده به کندلا، الان هم همینطوره، کندلا دارن توی خطوط، یا حالا خطوط دارن توی کندلا بازی میکنن. اسپن آ فلت، اسپن بی فلت 93 جا مونده، 63 یه گپی ایجاد کرده. کراس نزولی از طرف دیگه ADX قدرت نداره، روند نزولی هست ولی جهت نزولمون کنده. با شکست همین خط همینجا به نظر من بهترین جا واسه باز کردن پوزیشن شورت. واسه لانگ هم حالا میرم تایم پایینتر ببینم جای بهتری هست یا نه. فعلا اینجا نقاطیه که بهترین حالا جا واسه باز کردن پوزیشنه، اینو من بیارم بالاتر، مثلا اینجا رو در نظر بگیریم. ولی امروز خب به خاطر اخبار هم میتونیم ببینیم که بازار میتونه نزولی باشه. توی نیم ساعته هم همینطور اومدن یه برخوردی داشتن، دوباره دارن به بالا حرکت میکنن، قدرت ADX نداریم ولی از طرف دیگه DI ها یه شیوه رو به خلاف همی دارن میگیرن. خب این مثبته، با شکست اینجا حتما یه پوزیشن باید داشته باشیم با استاپ مثلا چه پوزیشن لانگه، با استاپ مثلا اینجا، حالا این توی 1 ساعته هست، تا مثلا همین خطوط یه تارگت یا بگیریم، تایم پایینتر تارگت های بهتری میتونه بهمون بده. 15 دقیقه هم یه نگاهی بندازم، کندلا خطوط اومدن داخل هم، روند خاصی نداریم، یه گپ کوچولویی توی 15 دقیقه افتاده، اب نازک ثبات روندی ها نداریم، نوسان ADX زیاده، قدرتی هم نداره، دیدی که به هم توی 15 دقیقه هم میده نزولیه، با رد کردن اینجا ما میتونیم صعودی بشیم. فعلا باید منتظر بمونیم که ببینیم چه اتفاقی میتونه بیفته، چون نوسان داریم، کراسا همجور زود به زود اتفاق میفته، دیدی اونجوری نمیده ولی خب بلند مدت‌ترش دیدمون رو بهمون داده. سریعا یه سرم بزنیم به DXY. فقط قبلش من یه چیز دیگه هم اشاره کنم که من دیروز توی تحلیل طلا بهتون گفتم که بخواد رد شه میتونه اینجوری رد شه که اومد اینجا بازی هم کرد، اینجاها از اینجا که قاعدتا نمیتونه رد شه، اگه بخواد رد شه و بیاد از اینجا رد شه که فرصتش داره. جای رد کردنش هم یه لول مثلا همینجا میتونه باشه، لول بعدی مثلا اینجا هم میتونه باشه، یعنی 2658 تقریبا یا 2659 میتونه موقعیت خوبی واسه یه اقدام به باز کردن پوزیشن لانگ باشه، به شرط لانگ بودن بازار که به نظر من لانگ نیست و ما نزولی تری. من اینم از شادوها گرفتم، شما میتونید با حالا دقیقش میشه 2648 و 722 اینجا مثلا میتونید یه تارگتی بذارید، حالا لیمیت باشه یا بشین پشت چارت مارکت باز کنید، یه پوزیشن اینجا میتونید باز کنید، نه میخواید مثلا مطمئن باشید بعد از اینجا یکم ممکنه دیر باشه ولی موقعیت خوبی میتونه بهتون بده. حالا دیگه بریم یه سر بزنیم به DXY سعودی، ایندکس دلار قاعدتا هم باید هم سعودی باشه، اسپن آ شیب رو به بالا، اسپن بی شیب رو به بالا، جاموندگی خطوط 693 وارد شدنشون توی ابر، کراس نزولی که انجام دادن، یه فلت موندن خطوط، فلت موندن کندلا، ضد و نقیض اینجا زیاد هست ولی خب بلند مدتش رو وقتی داره میگه اینجوری سعودیه و اخبارم سعودیه، پس ما دیده سودا نسبت بهش داریم. 4 ساعت ADX زیر منطقه 20، خب بازار رنج رو انتظار داریم. از طرف دیگه دیای مثبت داره، یه شیبی برمی داره که بیاد دیای منفی رو به بالا بشکنه. از خط 93 و کیجنسن حمایت شدیم، اسپن بی هم فلته، اینجا دارن یک کلاس سعودی انجام میدن. با رد کردن این منطقه ما میتونیم لانگا داشته باشیم روی ایندکس دلار و با شورتش هم مثلا همینجا میتونیم واسه شورتش اقدام کنیم، ولی خب ادامه دار نیست چون لول پایینتر داریم، مثلا میتونیم اینجاها رنج بزنیم بعد در راستای روند بلند مدتمون باشه. این بهترین جا واسه باز کردن پوزیشنه. واسه 2 ساعته ما یک کلاس نزولی انجام دادیم که من خیلی اعتباری توش نمیبینم، دید کل سعودی اسپن آی رو به پایین داره حرکت میکنه ولی دیا یا مثبت قدرت نداریم، این اتفاقا طبیعیه که بیفته. خطوط هم همین خطوط اوکیه، من حالا آپدیتی نمیکنم، با همین خطوط میتونید پوزیشنتون رو باز کنید چون خطوطیه که میتونه معتبر باشه واسه ما، چون از دیروز هم تقریبا تغییر آنچنانی نداشتیم. با همینجا پوزیشن شورت میتونید باز کنید و واسه لانگ هم بعد از اینجا میتونید اقدام کنید. من برم 15 دقیقه هم بخوام مثلا یه تارگت بدم بهتون، اینجاها بعد از همینجا هم میتونه موقعیت خوبی باشه تا این سقفه.
این شد از تحلیل دلار و تحلیل طلا. امیدوارم واسهتون مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید. اگر نظری انتقادی دارین توی کامنت واسه من بنویسید. با سابسکرایب کردنتون از من و از کانال یه حمایت بزرگی کردید. اگرم کلا از تحلیل خوشتون نیامد میتونین دیسلایک کنید. روز خوبی یا پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.